سلام دوستای عزیز، با امید که همه شما جور صحتمند باشین با اعضای خانوادهتان. خوش آمدین به برنامه نگینها با من مهناز عالم. بسیار خوشحال هستیم که بازم میهمان خانه شما شده میشم. برنامه امروز ما دیگه خوب یک برنامه که روز تجلیل وارث. چرا؟ از خاطر که امروز آخرین روز مکتب بود و سال تعلیمی 2020 تا 2021 امروز ختم شد. امروز آخرین روز مکتب بود. به نظر من بی‌معنی بود بخیریم این روز آخر. در روز دوشنبه هنوزم مجبور شدیم که بخزیم قدر وقت، اما خیر، حال رخصتی داریم پیش خود و رخصتی بهترین وقت است که ما به هدفهای خود برسیم و یک ذره استراحت کنیم و یک ذره تفریح کنیم. البته امسال نمیتونیم که مثل چند سالهای دیگه واره امرای فامیلای خود یک جای شیم و میمانیای بزرگ داشته باشیم، اما شکر خدا واکسین مردم کرده میرن و شاید تا آخرای تابستان بتانیم که یگانی سوسو بریم امرای فامیل خود بدون جنجال. البته دوستای عزیز، ما در وقت مکتب بسیار زیاد جنجالا رو میکشیم، از خاطر که باید صبح وقت بخیزیم و درسای خود بخوانیم و زیاد تلاش میکنیم و این بر ما بسیار سخت است. از او خاطر بسیار خوب است که از این وقت رخصتی به خوبی استفاده کنیم. خب بخش اول ما این هفته راجع به روز کاناداست یا کانادا دی و بخش دوم ما راجع به یکان هدفهایی که برای تابستان می داشته باشیم است و من هدفهایی که برای تابستان خودم دارم و امرتون شریک می سازم و در بخش سوم رسمی هفته برنامه نگینه را براتون نشان میدم. خب به نام خداوند یکتا برنامه امروز آغاز میکنم. بخش اول ما قسمی که گفتم راجع به روز کاناداست. روز کانادا یا کانادا دی در اول جولای تجلیل میشه و مثل سالگیری کانادا وارست. در این روز مردم میله می داشته باشن، باربکیو میکنن و آتش بازی می داشته باشن تا که از این روز تجلیل کنن. پیش از سال 1867 کانادا مستعمره انگلیس بود. بعد از چند وقت مردم کانادا تصمیم گرفتن تا که خودشان یک دولت تشکیل بدن. در اول جولای سال 1867 دولت انگلیسی بر رهبری کوین ویکتوریا اجازه دادن تا خود کانادا یک کشور مستقل با یک دولت جدا شود و این ملت به نام دومینین کانادا شناخته میشه. او وقت دومینین کانادا فقط 4 پروینس داشت که کبک، نوواسکوشا، نیوبرانزویک و انتاریو بودن که در انتاریو خود ما زندگی میکنیم. امروز کانادا 10 پروینس و 3 تریتوری دارد. در روز کانادا بانک ها، تجارت ها و دفترهای دولتی بسته می باشند و یک رخصتی عمومی می باشند. مردم رنگ‌های سرخ و سفید می پوشند تا از رنگ‌های ملی کانادا قدردانی کنند. حالا یکان چیز راجع به کانادا امرتون شریک می سازم. امسال نفوس کانادا 38.1 میلیون است. کلانترین هایوی دنیا در کانادا است که ترانس کانادا هایوی است. مردم اصلی کانادا میتیز، ایندیان و اینیویت هستند. مردم کانادا بیشترین دونت میخورن و کانادا 80% میوه سیروپ دنیا را جور میکنن.
10% از جنگل‌های دنیا هم در کانادا وجود داره. خب حالا با انگلیسی براتون میگم. Canada Day. So we're going to talk about Canada Day. Canada Day is basically like Canada's birthday, and people celebrate this day by having picnics and barbecues and fireworks. Before 1867, Canada was a British colony, and after some time, the Canadian people decided to have their own government. On the 1st of July 1867, the English government, led by Queen Victoria, allowed Canada to become a separate country with its very own government. And at that time, this country was called the Dominion of Canada. And at that time, the Dominion of Canada had only 4 provinces. And those 4 provinces included Ontario, Quebec, New Brunswick, and Nova Scotia. And we live in Ontario right now. On Canada Day, banks, government offices, and businesses are closed, and it is a national holiday. On Canada Day, people wear red and white to respect and show the colors of the Canadian flag and the national colors of Canada. I'm going to share with you all some interesting facts about Canada. Now, Canada's population is 38.1 million, which I know doesn't sound like a lot for all the land that Canada has, but it's like that. Canadians eat the most amount of donuts. The actual people of Canada are Inuits, Indians, and Métis. 10% of the world's forests are in Canada, and the longest highway in the world is in Canada, which is the Trans-Canada Highway. 80% of the world's maple syrup is produced here in Canada. خب دوستان عزیز، به بخش دوم ما رسیدیم که راجع به یگان هدف‌های که می داشته باشیم برای تابستان است. خب در این بخش می خواهیم که یگان هدف‌هایی که خودم دارم برای تابستانم برایتان شریک بسازم. امسال یک سال بسیار سخت بود برای ما، از خاطر که امسال ما حتی زیادتر وقت خود در درس آنلاین سپری کردیم نسبت به سال پیش، چون سال پیش فقط 4 ماه بود، اما امسال شاید یک 6-7 ماه شده باشه که ما در آنلاین درس میخوانیم در مجموع. البته امسال زیاد چیزای جالب شد بگویم، چرا که نمره‌ها بسیار بلند رفتن و به تعداد زیاد ما امید خود از دست داده بودیم، اما خیر است. حالا اولین هدف خودم برایتان شریک می‌سازم که این هدف پورا کردن خوام است. خب هر سال این یکی از هدف‌های می باشه برای تابستان، از خاطر که در طول سال ما هر روز صبح وقت میخیزیم، مخصوصا چند سال پیش وقتی که ما مجبور میشدیم که بریم به مکتب، مجبور میشدیم که یک ذره وقت بخیزیم تا که کالای خود بپوشیم، چه صبح خود نوش جان کنیم و تا که برسیم به مکتب. اما امسال اگرچه که یک کمک دیگه هم تانستیم که خوشیم، از خاطر درس آنلاین که میتونستیم بخیزیم، فقط در میتینگ جوین کنیم و چه صبح خود حتی در این وقت درس خواندن بخوریم. یک ذره وقت خواب ما زیادتر شد امسال، اما هنوز هم خواب ما کم میکردیم در طول سال، مخصوصا کسایی که بسیار ناوقت خواب میشدن، مخصوصا وقتی 11 بجه 12 بجه خواب میشدیم و 11 بجه 12 بجه شب باز 8 بجه صبح یا 7 بجه صبح که میخیستیم، خب برای ما خوب نبود. ما حداقل 8 ساعت خواب ضرورت داریم و این 8 ساعت باید از سمت چشمات خوب صحیح در خواب باشه. مقصد اینه که بیدار شویم در نیمه شب، پس خواب شویم، خواب خراب میشه
های ما چطور به این هدف خود میخوایم برسم؟ میخوایم که یک ذره وقتتر خوشم از طرف شو در روزای رخصتی ما که این 2 ماه پیشوری داریم و یک ذره ناوقتتر بخیزم از طرف صبح. از خاطر من عموما ناوقت خو میشدم در طول سال و وقت میخیستم. خب دومین هدفم ایست که من یک ذره وقت زیادتر همراه مادر پدر خود سپری کنم. از خاطر درسای مکتب من مجبور شدم که زیاد در اتاقم باشم تنها و درس بخوانم و برای امتحانا آمادگی بگیرم و پروژه ها را انجام بدم و اقدر نتانستم که همراه مادر پدرم وقت سپری کنم. عموما وقتی که بیرون میرفتن من میگفتم شانه که من نمیرم، باز یکشان مجبور میشدن که همراه من باشن در خانه چون نمیخواستم که من تنها باشم در خانه، یا اگر میگفتن که بیا که بچیم بریم پارک یا یک تفریح کنیم یک چیزی کنیم همیشه تو درس مصروف هستیم. من میگفتم نه من درس خودم اول خلاص میکنم باز اگه شد میایم ممریتون. و یگانه وقت که همیشان واقعا یک جای می بودم وقت نان بود که میشیستیم سرخان نان خودم میخوردیم و در وقت یگان ذره گپ میزدیم، اما در طول سال در مجموع بسیار کم یک جای می بودیم. از اون خاطر هدفم برای تابستان ای است که امرشان زیادتر وقت سپری کنم، امرشان هر جای برم و تفریح کنم تا که هم وا خوشم و هم من خوشم، هم من لذت ببرم هم ما لذت ببرن. و دیگه اینمی هدف دومم است. هدف سومم ایست که یک ذره منظم‌تر شم. در طول سال در وقتی که من در مکتب هستم یا اگرچه درس آنلاین بود در نوزم من همیشه یادم میرفت که انواری های خود جمع کنم و سر میز خود پاک کنم، از خاطری که من قدر عجله می داشتم که خود این میتینگ داخل شو یا اینی کارخانگی رو خلاص کن، اینی کارخانگی رو خلاص کن، بایک برای سبا آماده کن. این قصه ها و همیشه یاد میرفت که مثلا میز ما جمع کنم بعد از کارخانگی کردن و انواری ما جمع کنم بعد از قدر نامنظم کردنش، از خاطر که همیشه کالا میخوایم پیدا کنم. نه شما حتما این حادثه رو میده از طرف صبح وقتی که مکتب میرین کالا میبالین از خاطر که در عجله هستین کل چیز هر طرف مندازین بخی کل اتاقتان گدواد میشه. خب هدفم ایست که در تابستان یک ذره منظم‌تر بسازم اتاق من، انواری‌های ما جمع کنم، میز خدا پاک کنم و قسم نامنظم نباشم. مشکل ای است که هر سال خوب در تابستان با کمک مادر جان پدر جان من پس یک انسان بسیار منظم میشم که هر چیزم در جایش است و من بسیار گفته از این مردم ارگانایز میشم، اما وقتی که مکتب شروع میشه آستا کلش از یادم میره. از اون خاطر امسال من کوشش میکنم که این چیزا از یادم نره و همینطور منظم تا آخر سال باشم. چهارمین هدفم این است که یک ذره تفریح کنم. من زیاد سر خود فشار میارم در طول سال و مطمئن هستم که شما هم در طول سال وقتی که شما درس میخوانین زیاد سرتان فشار میارین و قدر تفریح نمیکنین. از اون خاطر از این وقت باید است که ما خوب استفاده کنیم تا که یک ذره تفریح کنیم و یگان کارهایی را انجام بدیم که زیاد خوشم میاد. مثلا من میتونم که یک ذره رسمی کنم حالا چون وقت دارم، میتونم که یک ذره زیادتر سر پروگرام‌هایم کار کنم، میتونم که یک دقیقه سریال تلویزیون سعی کنم، میتونم که در تلفنم یک دقیقه مصروف شم. دل جمع است چون که کارخانگی نمیداشته باشم، درس نیست. و آخرین هدفم ایست دوستای عزیز که من میخوایم یک ذره برای سال بعد آمادگی بگیرم. من بخیر صنف 8 میشم و بعد از صنف 8 من میرم به لیسه. از اون خاطر صنف 8 بسیار یک سال مهم است و من پلان دارم
که در تابستان بخیر ما یک ذره درسای صنفش تا بخوانم تا که آماده باشم بر سال بعد. So we're going to talk about some of the goals we might have for the summer, and I'm going to share my goals that I have for the summer. Usually throughout the year, we're so busy with school and stuff that we don't have time to really focus on ourselves, so we can focus on ourselves during the time that, you know, we don't have schoolwork or anything. So my first goal is to get more sleep. Now, during the school year, we really don't get enough sleep, and it's usually because we sleep late because of homework or something, and we wake up early in the morning. Now, a couple years ago, we had a lot of difficulty because we'd have to wake up really, really early in the morning to, you know, get dressed and eat our breakfast and then go to school. Now, we dealt with that a little bit last year and this year as well, because those of us who went in person, we also had to go through the same routine we went through last year and the year before that. And our sleep would be disturbed. And every single year, just in general, although we got a little more sleep this year thanks to online school, we don't get enough sleep. And the summer is the perfect time to get enough sleep and fit our sleep. And so my goal is to sleep a little bit earlier towards the night, like around 10, 11 o'clock, and then wake up a little bit later in the morning so that I'm nice and refreshed and ready for the day. So my second goal is to get closer with my family, because during the school year, especially now that I'm growing up and I'm getting more homework, I can't spend that much time with my parents. Like, I'm always in my room doing my homework and my assignments, and whenever they ask if I want to go out with them or if we should go take a break, I would always say no, because I have homework to do, and that would make them sad and they wouldn't go outside, and one of them would have to stay at home while the other would go and get groceries and stuff. So really, throughout the year, it's really difficult to be close to your family, and assignments always get in the way. And the only time you can actually sit down and have a proper conversation with them is during meal times. And usually I would make good use of it and talk a lot with them. So whenever you're at school or you have a lot of homework, I highly recommend, instead of eating your dinner in your room, go eat with your family, because you get to spend some time with them and be a little bit more social with them. So this year I have decided to completely change how I spend my summertime and my relaxation time. Instead of relaxing in my room, like a couple of years ago, I would relax with my parents, but I'd stay in my room a little more because I'd always be on my little iPad. I was a kid, I was a fool. But now, this year, I have decided to, spend some more time with them, go outside with them, take breaks with them, so that they enjoy it and I enjoy it as well, and they get happy. They become happy and I become happy as well, because my happiness is my parents' happiness. So my third goal is to become more organized. Now, every single year this happens to me, where I get super organized during the summertime, but then during the school year, I am the most unorganized person ever. My room is a complete mess, especially my table, because there's a bunch of papers and pens out all around the table, and I don't have time to organize it. So this year I've decided to organize my desk and organize my shelves and all of my clothes and everything. Does this ever happen to you during the school year, where you're in a hurry and you're just throwing your clothes everywhere and your room is a complete mess after you finally find what you need to wear? Well, not sometimes the case in my house, in my room. Not my parents. My parents are very organized. So I've decided that this year I am going to become a complete different person, and I'm going to become very organized, and I'm going to stay that way till the rest of my life, hopefully. And my
final goal is to, relax relax a bit. It's not my final goal. I have one more. To relax a bit. And the reason is because I bring so much pressure on myself, especially my little brain, because of schoolwork and everything, and I completely forget to focus on myself a little bit. So this year, I want to relax a bit. I want to, spend some time on my phone or do things that I love, like draw or watch Turkish television, translated in Dari or stuff like that. That really just makes me happy, and they are things that I really enjoy doing. And I highly recommend you guys do that as well, because you guys are probably working probably working really hard throughout the year, and you don't get time to spend doing the things you love. Anyways, my final goal is to get ready for the next year, because I am going into grade 8, and grade 8 is going to be very difficult, because the next year is going to be high school. So I want to get a little bit ready for the next year. I want to study a little bit and be prepared for all the challenges to come. حالا دوستای عزیز یک وقت به کوتاه میگیریم و خب دوستای عزیز، برگشتیم از وقفه. در این بخش میخواستیم که رسومی یفتی برنامه نگینه رو براتون نشان بدم. کی رسومی است؟ خب یکی است، اما تا یک دختر رسم کردم که کلاه گریجویشن هم پوشیده، از خاطر که یک تعداد از عزیزای ما از elementary school یا middle school یا high school فارغ شدن و من میخوایم تبریک بگویم برشان. عزیزای ما که در صنف 5 هستن، صنف 8 هستن و صنف 12 هستن، منم پیش برین بخیر. شما به یک مکتب نو میرین، سال بعد میفهم که سخت است، اما شما میتونین، کوشش کنین. خب اگر این رسومی خوشتان آمد لطفا لایک کنین در صفحه اینستاگرام و فیسبوک نگینها. یک چادرکم پوشیده. خب من تقریبا 2 سال پیش از elementary school فارغ شدم و رفتم به میدل سکول. سال پیش من در صنف 6 بودم و اولین سالم بود در یک مکتب نو، برام بسیار سخت بود، اما از طریق این پروگرام تانستم که یک ذره خود پیدا کنم و یگان کارای کنم که خوشم میاد، چون در مکتب نو بودم و قدر دوست نداشتم. دوستایم و رفیقایم شما دوستای عزیز شدین. حالا خب this is the Neginaha drawing of the week. Now I know that many of our friends graduated from either elementary school, middle school, or high school, and I'd like to say congratulations to them. Keep going. You can do it. I know next year is going to be really hard because you're going to go to a new school, but you can do it. If you like this drawing, please like it on our Neginaha Instagram and Facebook page. As you can see, she's wearing the little graduation hat, and she also has a hijab. Now, I graduated from elementary school 2 years ago, and it was really difficult for me going into a middle school, not that many friends with me and stuff like that. But I was finally able to find myself through this show, and I was able to find new friends, which are you guys. So, yeah. خب دوستای عزیز، از این بخش ما خلاص شدم. حالا یک ذره قصه رفیقانه میخوایم امرتون داشته باشیم. امسال برای کل ما سخت بود و امسال ما زیاد چیزا را تجربه کردیم. از یک طرف نمره‌های کرونا زیاد بود و اینقدر زیاد شده بودن که هر روز ریکورد مایده میشه اگه گپ مانا داشته باشه. خب این سال در مجموع ما بسیار زیاد تشویش کردیم و در تابستان من یک خواهش ازتان دارم که یک ذره سر این ساعت روانیتان فکر کنین و
چطور سطح روانی خود فکر کنیم و چطور سر حالت روانی خود فکر کنیم. با یک ذره یوگا کردن شاید خنده‌دار باشه براتون که همیشه بشینین یوگا کنین اینی کارا کنین، اما واقعا کمک میکنه. اگر یوگای بخی امرای کل دود موزیک آستان نمیخواین کنین، خیلی حداقل یک دقیقه پرتین سر تختتون و چشمایتان رو پت کنین و راحت شوین. کوشش کنین که قدر تشویش نکنین، از خاطر که تشویش مادر مرض است. دیگه یک ذره وقت سپری کنین امر فامیلتان چون و شما رو میتونین که یک ذره خوش بسازن امر چیزایی که خوشتان میاد. شما میتونین که کارای کنین که خوشتان میاد زیاد و فکرتان دیگه کنین و در مجموع کوشش کنین که در این تابستان اونقدر تشویش نکنین به اندازه سال پیش نی. البته اوضاع خراب است متاسفانه در افغانستان، اما اگر ما نوجوانا بخیزیم و دفاع کنیم از وطن خود، ما میتونیم که این جنگ کم کنیم. خب این بخی یک قصه دیگه شد از تابستان. خب خیر من میخواستم راجع به زیان گپ بزنم که حالت بسیار خراب است در افغانستان و من یک پیشنهاد داشتم اما نمیفهمم اگه امکان داشته باشه که بکنیم. یعنی اگر نمیتونیم که واقعا براییم از خاطر کرونا و چیزا نمیتونیم که گفته ازی مردم پروتست کنیم، میتونیم که ما نوجوانا فقط یک مفکوریم است. اگر شما رو خوشتان آمد لطفا به تماس روین امروی من و میتونیم که یکان گفتگو کنیم و یک چیز داشته باشیم در آینده. مخصوصا نوجوانایی که یک ذره سنشان کلانتر است لطفا به این گپم به دقت گوش کنین. اگر ما نوجوانا یکان پلان داشته باشیم و یک جای شویم از طریق زوم و ایره یعنی با کل شبکات مثل CP24 CTV و اینمی جایا خبر بدیم که اینمی را نشر کنن، شاید که مردم هم خبر شون از حالتی که در افغانستان است و تصمیم بگیرن که امروز ما باز یک روز بیرو برین. اما اگر ما نوجوانا یک جای شیم و فکر کنیم و یکان ذره پلان کنیم برای اینمی پروتست کردن از خاطر حالتی که در افغانستان قرار داره، رئیس جمهور ما بخیلی هم در امریکاست و راجع به سیاست گپ نمیزنیم، اما اگر ما یک جای شیم شاید بتانیم که یک ذره جنگ کم کنیم. و نه تنها ما در تورنتو بلکه در تمام مملکت ها میتونن که نوجوانا و جوانا و کل مردم بخیزن براین و پروتست کنن و شاید رئیس جمهورای مملکت ها بتانن که یک ذره کمک شوند در حالت که افغانستان قرار داره. خب من میخوایم برنامه من ختم کنم، اما یک گپ دیگه هم است که من باید اسپرتان بگویم که اگر یادتان باشه هفته قبل کاکا خالدم یک وبسایت واره یک جای جور کرده بود، یک فرم که شما اینجا نشته کنین نامتانه و ثبت نام کنین خوده تا که فرم بگیرن به پرایم مینیستر ترودو روان کنن تا که یک ذره از واکسینا را به افغانستان روان کنن. خب ما یک کار کردم هفته پیش نگفتم تانه، اما این هفته گفتم و ما این گپ میخوایم به بسیار آسایی بگویم. شاید باورتان نبیاید اما مسند داره. اگر کدام کسی گفت که مهناز تو دروغ میگی من اینه برش نشان میدم. من به پرایم مینیستر ترودو ایمیل روان کردم و در این ایمیل من ازش خواهش کردم که یک تعداد از واکسینا را به افغانستان روان کنه و من یک چند روز پیش جوابش گرفتم که خود پرایم مینیستر مستقیم برای من نوشته نکرده بود، اما یک کسی بود که در دفترش بود گفت که ای به
پرایمینیستر تولید قدر زیاد رب نداره. به یکی از مینیسترها من آن میکنم ایمیل تا که امرش به تماس شوی و یکم ذره راجع به واکسینا گپس بزنید. خب فقط میخواستم این مشترم رایتون شریک بسازم. لطفاً برنامه نگینه ها را دوشنبه شب ساعت 6 بجه از طریق تلویزیون جهانی امید 24 فراموش نکنین. بسیار زیاد تشکر از توجهتان. ببخشید که این برنامه یک ذره گدواد بود. دی هفته آخر درس من بسیار مصروف امتحانا و چیزا بودم، نتونستم که صحیح سر پروگرامم کار کنم. اگر کنم غلطی املایی داشتم بسیار معذرت میخوایم. کوشش میکنم که در تابستان پروگرامای من یک ذره در بسازم و یک ذره تمرین کنم سرشم. خب خیر، بسیار تشکر از توجهتان. قسمت که گفتم دیگه خداحافظ. الان نگه دارید.